سلام به همه شما دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه و از تماشای این ویدیو لذت ببرید. تو این ویدیو اومدم به منطقه عباس‌آباد تهران که پر از جاذبه‌های گردشگریه و میخوام به طور کامل همه اونها رو بهتون نشون بدم. خب همونطور که میبینید الان روی پل طبیعت هستیم که یکی از نمادهای تهران محسوب میشه. پل طبیعت تهران 3 طبقه داره و 2 تا از پارک‌های مهم تهران یعنی پارک طالقانی و پارک آب و آتش رو به هم متصل میکنه. این پل زیبا 300 متر طول داره و با وزن حدود 2000 تن بزرگترین پل غیر خودرویی خاورمیانه هم محسوب میشه. پل طبیعت مکان مناسبی برای قدم زدن و لذت بردن از طبیعت منطقه است. از طرفی یه رستوران و کافی شاپ هم توی طبقه اول قرار داره که میتونید ازش استفاده کنید. خب من تو این قسمت توضیح بیشتری نمیدم. اگه تا اینجا ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک یادتون نره و اگه سوالی در مورد این منطقه داشتین حتما تو قسمت کامنت ها از من بپرسید. با من همراه باشین چون قراره به بازارچه سنتی و گنبد مینا هم بریم و کمی هم توی شهر بازی قدم بزنیم.
آی هلال هم یه نگاه بندازیم علی کدی بشون علی بزن نه چرخه بچه دیگه میاد توی شهر
این که بودی خیلی بده. خیلی داره مقاومت.